تیتر اول امشب: انتشار آخرین تماس تلفنی نوید افکاری با خانواده‌اش تنها ساعتی قبل از مرگ. هیچ حرفی از اعدام نبود. در آن ساعت پایانی چه گذشت؟ یکی دنبال امارت اسلامی، دیگری دنبال حفظ دستاوردهای سیاسی و مدنی افغانستان. آیا واقعاً صلح با طالبان ممکن است؟ و نویچوک زیر ذره‌بین، سم کشنده‌ای که عموم قربانیانش مخالفان دولت روسیه اند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. پخش فایل صوتی آخرین تماس نوید افکاری با خانواده‌اش سوالهای جدیدی درباره دلیل و نحوه مرگ اون به وجود آورده. اون گفته بود پزشکی قانونی خودش و برادرانش رو معاینه کرده، از جاهای آسیب دیده عکس گرفته و به او گفته شده که قرار فردا به تهران منتقل بشه. در این تماس هیچ حرفی از اجرای حکم زده نمیشه. پزشک از پزشکخانه اومدن، من که معاینه کردن، حقیقتا گفتن معاینه‌مون کردن. خب عکس گرفتن، نوشتن، هر جایی که آسیب دیده بود نوشتن. ولی تو خبرها گفتن هیچ آسیبی ندیدید. یه چیزی که من دارم بهت میگم حقیقت. درست. همه جامون حدود 10 الی 15 تا جا نوشتن، کامل نوشتن. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از خبرنگاران و کارشناسان این موضوع و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اول از همه بریم به تهران. بابک پاکنیا، وکیل پایه که دادگستری از این شهر با ماست. آقای پاکنیا، آیا اصولاً روال حقوقیش همینطوری هست؟ چند ساعت قبل از اعدام به طرف نمیگن که میخوان اعدامش کنن؟ سلام میگم خدمت شما و بینندگانتون. خیلی اینگونه نیست. علاوه بر اینکه خود محکوم از موضوع مطلع است، برابر با مقررات خصوصا آیین‌نامه نحوه اجرای احکام 48 ساعت لااقل 48 ساعت قبل از اجرای حکم به یکی از اشخاصی که باید موضوع اطلاع داده شود وکیل محکوم هست و همینطور باید با خود محکوم صحبت بشود طبق قانون که اگر علاقه‌ای دارد که برای آخرین بار اشخاصی را ملاقات کند، این شرایط توسط رئیس اجرای احکام برای او مهیا بشه. بنابراین اصلا امکان نداره که او نداند که قرار است تا ساعاتی دیگر اعدام بشود و خصوصا اینکه محکوم در واقع انفرادی قرار داره در لحظات آخر و اینطور نیستش که امکان تماس با بیرون هم داشته باشد. به طور عادی اگر روال قانونی درست پیش بره، یک متهم محکوم به اعدام چه روالی رو باید در انتظارش باشه؟ ببینید، ابتدا باید مسائل استیزان انجام بشه. حدود 1 هفته 10 روز قبل که من با برادر نوید صحبت کردم، هیچ کدوم از این شرایط انجام نشده بود یا اگر انجام شده بود در سیستم عدلیران قوه قضاییه چنین چیزی اساساً ثبت نشده بود که این باعث امیدواری ما بود که بتوانیم در واقع یک لایحه اعاده دادرسی خوب رو در واقع توسط همکاران من به دیوان بدیم و لذا اولا راجع به استیزان که هیچ بحثی وجود نداشت و از اون گذشته رویه ثابت قوه قضاییه این بوده وقتی شرایط اخذ رضایت فراهم هست اساساً نوبت به اجرای سریع قصاص نیست و از همه مهمتر نوید افکاری 2 پرونده مفتوح داشت، یعنی مطرح رسیدگی بودن. پرونده محاربه ایشون در واقع فرجام خواهی شده بود و مقرر بود به دیوان ارسال بشه و یک پرونده دیگر در شعبه 28 دادگاه تجدید نظر داشت که این شرایطی بود که باعث میشد اساساً امکان اجرای حکم قصاص در حال حاضر وجود نداشته باشه و جمعی این شرایط برای ما این تفکر رو تقویت میکرد که میتونیم با در واقع وقت خوبی که در اختیار داریم یک لایحه قوی بدیم و در این حال برای کسب رضایت هم تلاش کنیم که قبلا هم عرض کردم همون روز همکاران من برای کسب رضایت راهی شیراز شده بودن که متاسفانه حکم فوراً اجرا شد. ممنونم از شما. بابک پاکنیا، وکیل پایه که دادگستری از تهران با ما. در همین رابطه وزارت خارجه آلمان در بیانیه اعلام کرده موضوع شکنجه آقای افکاری رو جدی تلقی میکنه. همزمان وزارت خارجه جمهوری اسلامی ایران هم اعلام کرده که به دلیل توییت‌های اخیر سفارت آلمان در تهران سفیر این کشور رو احضار کرده و سفر ظریف به اروپا هم فعلا منتفی شده. همکارم احمد صمدی از روبروی وزارت امور خارجه آلمان در مرکز برلین با ماست. احمد، آلمانی ها چه میگن؟
فردا حقیقتش اینه که اونچه که درباره سفر آقای ظریف مطرح است، من امروز با چند تن از منابع رسانه‌ای و منابع دیپلماتیک صحبت کردم و ازشون خواستم که در این مورد نظر اونا رو بپرسم و ظاهراً که از طرف آلمان هیچ دعوتنامه‌ای برای آقای ظریف ارسال نشده که ایشون به آلمان بیاد. بعد خب با آقای پیتر اشتانو سخنگوی آقای جوزپ بورل تماس گرفتم که سخنگوی ایشون هست و آقای جوزپ بورل هم که خب به عنوان مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هماهنگ کننده گفتگوهای برجام رو بر عهده داره. آقای استانو به من گفتش که به ما فقط از تهران پیام دادن که آقای ظریف به خاطر برخی مسائل و از جمله موضوع کووید 19 سفرش رو لغو کرده. با این حال می‌دونیم که خب از اونجایی که سفیر ایران رو همونطور که تو گفتی سفیر آلمان رو در تهران احضار کردن، خب از طرف آلمان هم فشارهای زیادی هست که به دولت این کشور داره وارد میشه. ما از دیروز می‌بینیم که بسیاری از احزاب سیاسی در آلمان دارن به دولت فشار میارن، از جامعه جهانی میخوان که خب با ایران برخورد کنن، از جمله خب نمایندگانی از حزب سوسیال دموکرات‌ها که حزب شریک خانم مرکل هست در دولت، یا حزب سبزها و یا حتی حزب دموکرات‌های آزاد از ایران از آلمان خواستن که به فشار بیاره و خواستن که این اقدام ایران در ادامه نوید افکاری بدون پیامد نمونه. احمد صمدی در برلین، ممنونم از تو. تصاویر زنده داریم از جلسه دادگاه بین‌المللی لاهه که در همین شهر در حال برگزاری است که شکایت ایران از دولت آمریکا برای زیر پا گذاشتن پیمان مودت که در اون پیمان در سال 1334 بین دو کشور منعقد شد در حال بررسی است. آمریکا 2 سال پیش اعلام کرد که از این پیمان خارج شده و به این ترتیب این دادگاه صلاحیت رسیدگی به این شکایت رو نداره. الان هم دولت آمریکا در واقع اعتراضی به این دادگاه تقدیم کرده که در اون داره وکلای ایالات متحده تشریح میکنن که چرا به نظر اونها شکایت ایران محلی از اعراب نداره. تصاویر زنده دیگری داریم اینجا در پارلمان بریتانیا، جایی که حزب کارگر و حزب در قدرت، حزب محافظه‌کار به رهبری بوریس جانسون در حال چانه‌زنی در مورد یکی از بندهای خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا هستند، موسوم به تجارت داخلی بریتانیا یا لایحه تجارت داخلی که محل اختلاف هست بین حتی بعضی از همحزبی‌های آقای بوریس جانسون که مربوط میشه به نحوه تجارت سرزمین اصلی بریتانیا با بخش ایرلند شمالی. و باز هم تصاویر زنده داریم از پورتلند در ایالت اورگان در شمال غرب آمریکا. چند روزیه که مناطق وسیعی در ساحل غربی آمریکا در آتش میسوزند و بسیاری مجبور به ترک خونه هاشون شدن. تصاویری که میبینید مربوط به ایالت اورگان هست، پورتلند. بین جهانبینی طالبان و دولت افغانستان شاید یک اقیانوس فاصله باشه، ولی حالا دارن بعد از نزدیک به 2 دهه جنگ داخلی برای رسیدن به صلح در دوحه قطر با هم مذاکره میکنن. ولی مذاکره سر چی؟ هرچه باشه اختلافات با طالبان سر مثلا مدیریت آب یا خاک مالیات که نیست. مذاکره در واقع بین یک گروه بنیادگرای اسلامی و یک دولت مورد حمایت غرب که دست کم میگه که به ارزش‌های دنیای آزاد اعتقاد داره. همکارم نرگس هورخش از دوحه قطر با ماست. نرگس، در این 2-3 روز به کجا رسیدند؟ امروز که روز سوم گفتگوهای تیم تماس یا گروه تماس هست، در دوحه دو طرف به توافق نسبی روی اصول رفتاری یا طرز العمل داخلی که در هنگام گفتگوهای دو طرف باید مد نظر گرفته بشه توافق سر این موضوع انجام شده و مهمترین مسئله‌ای که در این توافق وجود داره این است که دو طرف باید تعهد بتن که هر زمان در گفتگوهای مستقیم این گفتگوها به بنبست برسه به دلیل‌های یا چالش‌هایی که یا جنگ هست یا دخالت‌های برخی از کشورهاست که نخواهند این مذاکرات به سرانجام برسه، باید دو طرف این تعهد داشته باشند که در این صورت هم پای میز مذاکره بمانند و تلاش بکنند که این گفتگوها به یک نتیجه برسه و دو طرف گام بگذارند به مرحله‌های بعدی گفتگو. در حال حاضر در پشت این ساختمان‌ها که هتل شرق قرار داره و تیم مذاکره کننده دولت افغانستان و طالبان اونجا در حال بررسی آجندای اصلی گفتگوها هستند، قرار است تصمیم بگیرن که
باید گفتگوها فردا انجام بشه یا خیر، اما در میان این بگو مگوها در مورد صلح آقای پامپئو با مقام‌های ارشد دولت قطر نشستی برگزار کرده و آقای پامپئو خواسته که برای جلوگیری از دخالت‌ها و فعالیت‌های ایران در کشورهای دور و بر قطر باید این کشور روابطش را با کشورهای همسایه‌اش عادی بسازه. بستن در به روی دخالت‌های فزاینده ایران و یافتن راه حلی برای شکاف ایجاد شده در خلیج فرا رسیده. دولت ترامپ مشتاق حل شدن این اختلافات و بازگشایی مرزهای هوایی و زمینی قطر که توسط دیگر کشورهای خلیج مسدود شدند. من مشتاقانه منتظر پیشرفت در این زمینه هستم. خب قرار است که تا ساعت‌های دیگه تیم تماس دولت افغانستان و طالبان تصمیم بگیرند که آیا گفتگوهای مستقیم در مورد آغاز گفتگو و بحث روی آتش بس و اینکه طالبان می‌خواهند که آتش بس پسانترها در جریان گفتگوها انجام بشه اعلام خواهد شد. ما در حال حاضر منتظر هستیم تا ببینیم این دو طرف چه می‌کنند. ممنونم از تو نرگس هورش، خبرنگار ما در دوحه قطر. همطور که نرگس اشاره کرد، حالا در سومین روز مذاکرات همه منتظر نتیجه مذاکراتند. اینجا در دوحه قطر همه طرف‌های درگیر در جنگ داخلی افغانستان با همراهی آمریکا زیر یک سقف نشستند تا شاید به نزدیک به 2 دهه درگیری پایان بدن. اما آمریکا که برای تنبیه طالبان به افغانستان حمله کرده بود، چه شد که کارش به اینجا کشید؟ طالبان مدعی‌اند که بخش زیادی از کشور رو در اختیار دارند. اما طالبان کیان و چی میخوان؟ طالبان در دهه 80 میلادی در پاکستان شکل گرفت. اول در احزاب جهادی فعالیت میکردن، ولی عملاً در سال 1994 میلادی بود که اسمشون رو طالبان گذاشتن و به گروه‌هایی مثل شبکه حقانی و حتی القاعده نزدیک شدند. بعد از پیروزی مجاهدین در کابل به مبارزه با دولتی که اسمش رو جمهوری اسلامی گذاشت برخاستن و سرانجام در سال 1996 حکومت امارت اسلامی افغانستان رو تأسیس کردند که جز امارات متحده، عربستان سعودی و پاکستان هیچ کشور دیگری اون رو به رسمیت نمی‌شناخت. طالبان تا سال 2001 که آمریکا به افغانستان حمله کرد در قدرت باقی موند. طالبان معتقد به اجرای سختگیرانه حدود و احکام شرعی اسلام و برای همین از سوی بسیاری به نقض حقوق بشر متهم شده. تصاویر تکان دهنده این چنینی یادآور دوران حکمرانی طالبانه. قتل و سنگسار و قطع عضو و صدها مورد انفجار در بین غیر نظامی ها طالبان رو به کابوسی وحشتناک برای خیلی ها از اقلیت ها و البته زنان بدل کرده. بعد از سالها مذاکره آشکار و پنهان، اسفند پارسال طالبان قرارداد صلح رو با آمریکا امضا کردند. بعد از اون هم دولت افغانستان و طالبان قبول کردند تا در دوحه قطر درباره پایان دادن به جنگ مذاکره کنند. مذاکراتی که هنوز مشخص نیست دو طرف قرار از کدام بخش از مواضعشون کوتاه بیان. سید اکبر آقا عضو سابق طالبان از هرات و زرقا یفتلی رئیس نهاد تحقیقاتی زنان و کودکان از کابل با ما هستند. جناب اکبر آقا، با شما شروع می‌کنم. کدام مواضع طالبان هست که به نظر شما اونها حاضر نخواهند بود در این مذاکرات از اونها کوتاه بیان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و مهمانا و شنیدای شما میگویم. ما فکر میکنم که علاقه انشالله مذاکرات که شروع شده امکان بسیار است و امیدواری بسیار پیدا شده که در افغانستان صلح می‌یافت. البته موضوع افغانستان یک موضوع سابقه است، سابقه داره. بسیار وقت میشه که افغانستان در حالت که حالت جنگ است دوام داره، یعنی ادامه داشته که 40 سال میشه افغانستان در جنگ سوخته میشه، افغانان در جنگ سوخته میشه و در جنگ مصروف است. ما فکر میکنیم که همون بعضی مشکلات که حالا ایجاد است به سری اجندا، ما فکر میکنیم که آقای اکبر آقا میخوام فقط موارد ملموس رو بهش اشاره بکنیم. آیا مثلا زنان در پارلمان افغانستان چیزی هستش که طالبان با اون بتونه کنار بیاد؟ ما فکر میکنم طالبان هر وقت زنا و چیز حق میته، لیکن یک چیز میگوید طالبان که حالا در کچ حکومت در ارتباط است و یا در مذاکرات است و اما 5 نفر که تعیین کرده
طالبان میگوید که ما در این جای که نظام اسلامی بخوایم اما در نظام اسلامی به هر کس که حق میته اگر به مردان میته و به زنان میته و در چوکات اسلام حق میته و چیز از ممکن نیست و که در پارلمان باشه دیگه باشه و در چوکات اسلام که باشه. خانم یفتری، به نظر شما چه امتیازاتی دو طرف خواهند داد؟ میدونم که همه در افغانستان نگران بحث امنیت هستند، اما بحث خیلی ها این هستش که این امنیت با چه چیزی معامله خواهد شد؟ آیا بازگشت به دوران طالبان بین سالهای 96 تا 2001 چیزی هستش که جامعه مدنی افغانستان حاضر باشه به اون تن بده در ازای امنیت بیشتر؟ تشکر. سلام تقدیم میکنم به شما و بیننده های بسیار خوبتان. یک موضوعی که من میخوایم بالای زود تاکید کنم او است که مردم شما میشنوید؟ بله صداتون رو داریم. اما قسمی که مردم افغانستان مردم دو دهه پیشتر نیستن، یعنی مردم نیستن که میان سالهای 1996 تا 2000 زندگی میکردن و اما قسم زنهای افغانستان و این خاص جمعی مردم افغانستان است که به هیچ صورت نمیخواین دوباره به عقب بر بگردن، یعنی به حدود 20 سال پیش بر بگردن و ای که صلح یک نیاز مبرم مردم افغانستان است، خاص همه مردم افغانستان است ای که به یک صلح پایدار و با عدالت برسن و ای که امروز مردم افغانستان حاضر شده تا برابر کسایی که اونا واقعا تا 20 سال گذشته قربانی گرفتن از مردم افغانستان، از مردم بیگناه افغانستان، جوانای کشور به شهادت برسن. به نظر من اینمی یک انعطاف پذیری بسیار بزرگ از طرف مردم افغانستان است که امروز اینا آماده شدن تا اینکه با گروه طالبان به مذاکره بنشینن و بالاخره هم اختلافات موجود را که وجود داره ای از بین بره تا اینکه یک صلح پایدار و با عدالت در افغانستان تامین شود. ممنونم از شما. زرقا یفتری، رئیس نهاد تحقیقاتی زنان و کودکان از کابل و از هرات سید اکبر آقا، عضو سابق طالبان. ممنونم از هر دوی شما. استفاده از سم برای از بین برداشتن مخالفان سابقه طولانی داره، از شوکرانی که جان سقراط فیلسوف یونانی رو گرفت تا قهوه قجری ایرانی که برای کشتن مخالفان دولت استفاده میشد، از سم آرسنیک که موجب مرگ سعید امامی مأمور وزارت اطلاعات ایران شد تا سم نوویچوک که به گفته دولت آلمان علت مسمومیت الکسی ناوالنی یکی از مخالفان ولادیمیر پوتینه. امشب نوویچوک رو زیر ذره بین میبریم. اسم نوویچوک 2 سال پیش به تیتر اول خبرها اومد. اسفند 96 سرگئی اسکریپال، جاسوس سابق روس، و دخترش رو بیهوش روی یه نیمکت پیدا کردن. دهنشون کف کرده بود و چشماشون باز و کاملا سفید. نوویچوک به یه گروه از گازهای عصبی گفته میشه که بین سالهای 80 و 90 میلادی توی اتحاد جماهیر شوروی ساخته شد. در واقع یه نوع سمن. معنی نوویچوک یعنی تازه وارد و گفته میشه که هدف از ساختش این بوده که هیچ آزمایشگاهی نتونه شناساییشون کنه و خارج از فهرست ماده‌هایی باشه که کنوانسیون بین‌المللی جنگ افزارهای شیمیایی ممنوعشون کرده بود. این بحران نتیجه سوء قصدی وحشتناک در خاک بریتانیا است. تلاش برای قتل 2 نفر با استفاده از سلاح شیمیایی که در روسیه ساخته شده و روسیه وجود چنین ماده‌ای را به سازمان منع سلاح شیمیایی اعلام نکرده، در حالی که طبق کنوانسیون سلاح شیمیایی به اعلام آن متعهد بوده و هست. سال 2017 دولت روسیه گفت که تمام انبارهای سلاح شیمیاییش رو از بین برده، اما درست 1 سال بعد دولت بریتانیا اعلام کرد که سرگئی اسکریپال و دخترش در شهر سالزبری انگلستان با همین نوویچوک مسموم شدند. سرگئی اسکریپال جاسوس 2 جانبه روسی بود که به جرم خیانت علیه کشور محکوم شد، اما بعد در پروژه تبادل جاسوس‌ها به بریتانیا آمد. نوویچوک رو روی دسته در خونش اسپری کرده بودن. نوویچوک میتونه در حالتهای مختلف وجود داشته باشه. در حالت جامد به شکل پودر بسیار ریزی استفاده میشه و به گفته متخصصان بین 30 ثانیه تا 2 دقیقه طول میکشه تا عمل کنه. در بدن ما سلول‌های عصبی حرکت ماهیچه‌ها رو کنترل میکنن. وقتی ماهیچه شما منقبض میشه، آنزیم‌های وجود دارن که ماهیچه‌ها رو ریلکس میکنن. وقتی نوویچوک رو استنشاق میکنید، میخورین یا با پوست شما تماس پیدا میکنه، این روند متوقف میشه و ماهیچه‌های قلب یا شش فلج میشن. خفگی، ایست قلبی و بالاخره مرگ از اثراتشه. من احساس گناه میکنم، چرا که کمک کردم و شرکت کردم در فعالیت مجرمانه خلق این گاز نفرتبار.
رد اولین مورد استفاده از این سم عصبی رو شاید بشه توی روسیه پیدا کرد. سال 1995 میگن ایوان کیویلدی، بانکدار روسی و منشیش اولین قربانیان این سم بودن. ماده سمی رو گذاشته بودن توی گوشی تلفن دفتر آقای کیویلدی. منشیش حتی از تلفن استفاده هم نکرده بود، فقط دفتر رو تمیز کرده بود. جالبه که بدونید خود کسی که این ماده رو گذاشته بود توی گوشی کیویلدی هم مسموم و روانه بیمارستان شد. موضع من روشنه. آنچه که ما مشاهده کردیم نشان می‌دهد که دولت روسیه در سوء قصد در خیابان‌های سولزبری تقصیرکار است. حالا اینکه چرا انگشت اتهام به سمت پوتینه؟ اول اینکه بر اساس گفته‌های چند تا دانشمند روس که ادعا دارن توی ساخت نوویچوک نقش داشتن، این ماده ساخت روسی است. یکی از این دانشمندان دکتر میرزایونوف، مردیه که اسرار سلاح‌های شیمیایی اتحاد جماهیر شوروی رو برملا کرده. اون به خیانت متهم شده. پس احتمالاً این ادعا که روسیه پشت این سم بوده خیلی هم بیراه نمیتونه باشه. از طرفی افرادی که مسموم شدن هم به نوعی مخالفان دولت روسیه بودن. نمونهش الکساندر لیتویننکو که به طور مشکوکی با پولونیوم 210 کشته شد. افسر سابق کاگبه که به بریتانیا پناهنده شده بود و شروع کرده بود به انتقاد از پوتین. و آخر این که به گفته کارشناسان نوویچوک فقط در آزمایشگاه‌های تخصصی پیشرفته تهیه و فقط توسط افراد آموزش دیده میتونه جابجا بشه. روسیه البته تمام این اتهامات رو رد میکنه. الکسی ناوالنی قربانی سوء قصد با عامل عصبی نووچیک است. ما از دولت روسیه انتظار داریم توضیحاتش را در این مورد ارائه کند. سوالات پیچیده‌ای شکل گرفته که تنها دولت روسیه می‌تواند و باید توضیح دهد. بعد از حادثه سالزبری انگلستان و مسمومیت اسکریپال و دخترش 2 سال پیش، نوویچوک به فهرست مواد ممنوعه کنوانسیون بین‌المللی منع جنگ افزارهای شیمیایی اضافه شد. همین ماه پیش اما نوویچوک آخرین قربانیش رو به کما فرستاد. الکسی ناوالنی، مخالف سرشناس پوتین، محل حادثه روسیه. ناوالنی بعد برای درمان به آلمان منتقل شد و طبق گزارش بیمارستان به آزمایشگاه علت مسمومیتش تماس با نوویچوک بوده. عامل شیمیایی خطرناکی که شاید بشه اسمش رو سم روسی گذاشت. در حالی که تظاهرات و اعتصاب مخالفان دولت در بلاروس ادامه داره، لوکاشنکو به ملاقات پوتین در سوچی در ساحل دریای سیاه رفته. بخشی از صحبت‌های پوتین و لوکاشنکو که ساعتی پیش با هم ملاقات کردن رو بشنویم. موضع ما درباره بلاروس کاملا مشخصه. ما از دولت بلاروس حمایت می‌کنیم تا اوضاع را تحت کنترل در بیاره بدون فشاری از خارج و در فضایی آرام. من از شما و روسیه برای حمایت در دوران پس از انتخابات تشکر می‌کنم. شما فردی صادق هستید. ما اکنون نیازمند همبستگی بیشتر با روسیه هستیم که مانند برادر بزرگتر ماست. همکارم مصدق پارسا از مسکو پایتخت روسیه با ماست. مصدق، چطور دیدی حمایت آقای پوتین از لوکاشنکو اون اندازه‌ای بود که آیا رئیس جمهوری بلاروس به دنبالش بود؟ رئیس جمهوری بلاروس چند روز پیش از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در این کشور با دستگیری 33 شهروند روسیه و اظهاراتی که در قبال دولت روسیه داشت به نظر می رسید اندکی از مسکو و کرملین دورتر شده، اما بعد از اعتراضهای گسترده و تحت فشار قرار گرفتنش در بلاروس یک بار دیگه حالا به نظر می رسه که دوباره رو آورده به کرملین و با به کار بردن خب گرمترین واژه‌هایی که میتونه بگه، از جمله تکرار چند باره کلمه برادر بزرگ در چند روز گذشته، پی هم خودش رو به اصطلاح بسیار به مسکو نزدیک نشان داده. مسکو هم در ظاهر چیزی کم نگذاشته برای حمایت از بلاروس، یعنی اعلام آمادگی کرد برای اینکه نیروهای نظامی بفرسته در صورتی که وضعیت بدتر بشه، تمرینات نظامی مشترک خودش رو ادامه میده، دولت لوکاشنکو رو به رسمیت شناخته و حالا هم در 13 روز گذشته 4 دیدار مهم انجام شده بین وزرای خارجه دو کشور، وزرای دفاع دو کشور، سفر نخست وزیر روسیه به مینسک و سفر رئیس جمهور بلاروس به شهر سوچی روسیه و دیدارش با عالی‌ترین مقام روسیه یعنی ولادیمیر پوتین. به نظر میرسه که در این شرایط بیشتر از آنچه که گفته میشه که خب این به خاطر ارتباطات دو جانبه، مسائل اقتصادی
و یا حتی اون وام 1.5 میلیارد دلاری که قرار است روسیه در به همین زودی ها به بلاروس بده، خیلی بیشتر از این که به نظر میرسه بحث بر سر این باشه بلاروس به دنبال این هست که مسکو را خانه بکنه و پی هم به مسکو این هشدار را میفرسته که اعتراضات در بلاروس میتونه به مسکو هم کشانده بشه و میخواد که این پای مسکو رو نگه داره در این مسئله و این حمایت رو برای مدت طولانی تری برای خودش حفظ بکنه. مثلا در ظاهر هنوز مسکو بیمیل به آن نیست. ممنونم از تو مصدق پارسا، خبرنگار ما از مسکو پایتخت روسیه با ما. قبل از پایان برنامه چند لحظه هم تصاویر زنده رو دوباره بهتون نشون بدم از پارلمان بریتانیا، جایی که بحثی داغ درگیر هست بین نمایندگان مختلف بر سر طرح دولت که داره سعی میکنه به شکلی هر نوع مرز احتمالی بین سرزمین اصلی بریتانیا و ایرلند شمالی رو ملغا بکنه. این باعث نگرانی اتحادیه اروپا شده، چون در همسایگی ایرلند شمالی جمهوری ایرلند هست که همچنان در اتحادیه اروپا خواهد بود. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه تیتر اول امشب. ممنون که در این برنامه همراه ما بودید. این برنامه رو میتونید تا دقایق دیگر در یوتیوب هم دنبال کنید. تا فردا، بدرود.